میخوایم در مورد باکس مارکس صحبت کنیم. یکی از مواردی که وجود داره، خب ما تو ویدیو قبلی اگه ندیدی ویدیوش بالاست یا از تو پلیلیست حتما استفاده کنید، استپ بای استپ بیاید جلو. ما توی ویدیو قبلی یک ویژوالیزیشن ایجاد کردیم، یه مقداری هم بود دادیم و خب خیلی ساده و در حد اینکه یه دریل داون یا هایرارکی ایجاد بکنیم و بتونیم یه ذره عمیق شیم توی ویژوالیزیشن. اما از تب مارکس ما میتونیم این عمق رو بیشترش بکنیم. بخشای مختلف داره، از جمله کالر داره، سایز داره، تکست داره، دیتیل داره و تولتیپ. خب ما توی ویدیوها هر کدوم از اینها رو به صورت جداگونه در موردش صحبت میکنیم و میگیم که چجوری میشه از اینها استفاده کرد. تو بخش اول ما میخوایم دو تا موضوع رو با همدیگه ببینیم. یکی این که چارت ها رو تغییر بدیم به وسیله مارکس و دومی که بتونیم کالر ها رو هم، یعنی از لجند های رنگی هم بتونیم توی گزارش هایی که داریم استفاده بکنیم. بریم با همدیگه این ویژگی ها رو توی نرم افزار تابلو ببینیم. طبق معمول ما میایم از گزینه ساب کاتگوری من استفاده میکنم و یک سیلز میزان فروشم رو روی ساب کاتگوری های مختلف میبینم. اینجا حالتش رو به صورت اینتیر ویو میکنیم و میریم روی اینکه بتونیم چارت رو تغییر بدیم. خب تو بخش تب مارکس ما یه گزینه، یه حالت باکسی خواهیم داشت و به صورت دراپ داونی که توش ویژوال های مختلفی رو برای ما قرار داده. خب وقتی حرف از مقایسه میاد و از سورت ها هم استفاده میکنیم، حالت مقایسه به صورت بار چارت. چرا؟ چون درک بهتری بهت میده، یعنی از نظر دیداری بهت این قابلیت رو میده که مقایسه بکنی. حالا عدد رو هم نداری که با اینجا با شو مارکس لیبل اون عددها رو هم خواهی داشت که تو ویدیو قبلی در موردش کامل صحبت کردیم. خب من قراره از تب مارکس بیام بار چارت هم رو تغییر بدم. خب گزینه اتوماتیکش بار چارته، میتونید لاین چارت استفاده بکنید. خب لاین چارت ها معمولا چون واسه یک ترند زمانی استفاده میشه، یک روندی رو میخواد مشخص بکنه، خب به نظر من لاین چارت اینجا گزینه ایدئالی نیست، چون قراره به کاربرت حالت مقایسه رو بدید. خب اریا چی؟ اریا هم همینجوری، باز چون یک رونده زیاد چیز خاصی نیست. حالتهای متفاوت دیگه ای داره که از جمله حالتهایی که به صورت حالت اسکوئر هستش، مربعی هستش، به صورت مربعی شما نگاه میکنید. به صورت دایره سیرکل هم هست که میتونید سیرکلی استفاده بکنید. خب این قابلیت ها برای مبحث فروش روی این معقوله ساب کاتگوری نمی گنجه. بریم ببینیم چجوری میشه از اون حالت سیرکل استفاده بکنیم. میتونیم مثلا بیایم سیرکل ها رو حجمش رو افزایش بدیم. گزینه بعدی حالت شیپ هستش که شما میتونید از شیپ ها استفاده کنید. نکته خیلی جالبی، ما نیاز داریم اینجا در مورد کره زمین صحبت بکنیم. یعنی من میخوام از شیپ کره زمین استفاده بکنم. خب شیپ رو باز میکنید، مور شیپ رو میزنید، اینجا شیپ های مختلفی وجود داره. من یه دونه آیکون کره زمین دارم، میخوام بیارم اونو ادش بکنم و استفاده بکنیم. ببینیم چجوری از چه مسیری میتونیم این کارو انجام بدیم. خب من اینو کنسل میکنم فعلا، ولی قبل از اینکه بخوام اونا رو بیارم، اینجا میتونید شیپ ها رو توپر کنید، میتونید شکل شیپ ها رو تغییر بدید. هر مدل شیپی که بخواید قابلیت اینو داره که رنگ رو هم روش اضافه کرده، یعنی مشکلی از این بابت نیست. نگاه کنید، مگه خود مثلا کاتگوری ها رو بیام از کالر استفاده کنم. بچه من فعلا وارد مبحث کالر نمیشم،
فقط میخوام بهتون بگم که وقتی از آیکون ها به صورت PNG استفاده میکنید قابلیت داره که رنگ رو هم بهشون بده. برای این کار ما میایم چیکار میکنیم؟ اول من میرم آیکونم رو پیدا میکنم، کپی میکنم و تو مسیری که بهتون میگم شما قرار میدید. این آیکونی هست که من دارم، کره زمین. کپیش میکنم و میام از تب داکیومنت یا از بخش داکیومنت پوشه مای تبل ریپوزیتوری میام شیپ رو پیدا میکنم، پوشه شیپ رو باز میکنم و روی یکی از اینا قرار میدم یا یه پوشه جدید قرار میدم، مهم نیست. من میام رو KPI کره زمین رو پیستش میکنم. نگاه کنید قبلا داشتم، الان میام پیستش میکنم، دوباره ریپلیس میشه. اوکی دیگه کاری باش نداریم. میایم اینجا مور شیپ رو میزنیم، ریلود شیپ رو میزنیم، میایم از پوشه KPI استفاده میکنیم و کره زمین رو انتخاب میکنیم. اوکی الان نگاه کنید من یه مقداری بزرگش بکنم، میبینید که به راحتی کره زمین رو داره ولی ما با این قابلیت رنگ بندی که هر رنگی رو داره به صورت جداگانه هم بهتون نمایش میده. این مبحث شیپ خب خیلی میتونه بهتون کمک کنه. حالت تکست چی؟ بچه تکست رو چون ورد کلودی بخوایم به موضوع نگاه کنیم میتونید توی سایز قرار بدید. البته این مبحث میشه مبحث کاستومایز کردن ویژوالاتون، اون یک بخش ادوانسیه که حالا بهش برسیم حتما در موردش صحبت میکنیم و میبینید که خیلی ساده میتونید به راحتی توی مبحث سایزا از ورد کلود استفاده بکنید. این مبحث یه ورد کلودی میشه اگه تکستش رو بذارید. حالا تو تکست اگر چیزی قرار بدید اینجا براتون نمایش میده، مثلا میزان بیشترین خرید کاستومر رو میاد بزرگش میکنه، اسمش رو دیدید، نمونه گزارشاتش رو دیدید. حالت مپه که خب مپ داستانش فرق میکنه. پای چارت هم که پای چارته ولی خب چون الان روی این ویژوال ما فعلا نمیخوایم وارد مبحث پای چارتش بشیم. گانت بار داره که به صورت گانت بار میبینید و پلیگونی داره. خب این هم به صورت پلیگونی یکی از ویژوال هایی که هست. خب ویژوال دنسیتی داریم. دنسیتی هر مبحث تراکم هست که روی معمولا نقشه ها ازش استفاده میکنن و خیلی گزینه میتونه جذابی باشه تو مبحث نقشه که یه حاله خیلی خاصی رو گزارش ها بهتون میده. بریم با هم دیگه این موضوع رو ببینیم. گزینه بعدی گزینه اکستنشن ها هست که شما از گزینه ادد اکستنشن میتونید استفاده بکنید و یک کاستوم ویژوالی که دیولپرها توسعهش دادن میتونید استفاده بکنید، تو گزارش ازش استفاده کنید. ما تو قسمت آخر روی این موضوع خیلی صحبت می‌کنیم، چند تا ویژوال هم میاریم با هم دیگه میبینیم چجوری میشه از این اکستنشن ها هم استفاده کرد. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.